با مهمترین خبر و گزارش های روز برنامه اطلاعاتی پیغام منظور شماست. السلام علیکم. با مناسبت روز غلبه از طرف معاون رئیس ولایت سوخت زینور عظیمی و رئیس شهر پنجکند عبدالخالق خالقزاده سابقه‌داران عقیبگاه در سالهای جنگ بزرگ وطنی مورد عیادت و رساندن کمک‌های نوبتی قرار گرفتند. در روز تجلیل عید غلبه از جانب نمایندگان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت و شهر پنجکند اشتراکچیان عقیبگاه جنگ بزرگ وطنی مورد عیادت قرار گرفتند. زینور عظیمی معاون رئیس ولایت سوخت با همراهی رئیس شهر پنجکند عبدالخالق خالقزاده و رئیس شورای سابقه‌داران جنگ و مهنت عبدالقل رضایف به خانه اشتراکچیان عقیبگاه جنگ بزرگ وطنی در سالهای 1941-1945 رفته از حال و زندگی ایشان خبر گرفتند و آنها را به مناسبت عید ظفر شادباش گفتند. آنها سراول به خانه میرزاقل میرزایف تشریف برده او را با این جشن بزرگ تبریک گفته و تحفه‌های رئیس ولایت سوخت و مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر پنجکند را تقدیم نمودند. مورد به ذکر است که در سالهای مدهش جنگ فرستادگان شهر و دهات پنجکند نیز با کارنمایی‌های خویش توانستند در نیست و نابود کردن دشمنان متانت و قهرمانی نشان داده نام خویش را در صفحه تاریخ همچون رودمردان نکو نام وطن ثبت نمایند. نورماتوف غنی و خالقوف خال نیز از زمره چنین نفرانند که در روز جشن عید غلبه مورد غمخوری و عیادت حکومت قرار گرفتند. واقعا دلیری و شجاعت مردان وطن هیچگاه فراموش نخواهد شد و دولت و ملت از آنها به نیکی یاد خواهد کرد و به قدر مشقت ایشان خواهد رسید. باشد که کارنامه چنین مردان خویشتنشناس درس عبرت برای نسل امروز باشد و حس خویشتنشناسی و میهن پرستی را در وجود اهل جامعه بیشتر نماید. گزارش مرتبه رحمون و نیک محمد میرجانوف. قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان سپری با اعتماد وطن میباشد. معاون رئیس ولایت سوخت زینور عظیمی و رئیس شهر پنجکند عبدالخالق خالقزاده به قسم حربی 05170 و قسم سرحدبانی 0203 تشریف آورده افسران و سربازان را به مناسبت عید ظفر تبریک و مبارکباد نمودند. ادامه این موضوع در گزارش دیگری برنامه. از روی نقشه چاره‌بینی‌های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر پنجکند در قسم‌های نظامی قشون‌های خشکی‌گرد قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان در شهر پنجکند روز عید غلبه با تنتنه تجلیل گردید. در آن نماینده از مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت معاون رئیس ولایت سوخت زینور عظیمی رئیس شهر پنجکند عبدالخالق خالقزاده و دیگر نمایندگان شرکت داشتند. بازدید نمایندگان از قسم حربی 05170 آغاز گردید. مراسم با صدا دادن سرود ملی شروع شده از جانب سربازان و افسران گذشت نظامی برگزار گردید. نماینده مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت زینور عظیمی به سخن برآمده متن تبریکاتی رئیس ولایت را به سهم سربازان و افسران رسانید و این رودمردان وطن را با عید ظفر شادباش گفت. بعداً رئیس شهر پنجکند به سخن برآمده ابراز داشت که نسل امروز ادامه بخش مردان دلیر وطن هستند که بهر محافظت وطن سینه خویش را سپر کردند. در ادامه صحبت او قید نمود که روز غلبه این روز فرزندان دلاور
یادآوری وطن است که در صفحه‌های تاریخ با حرف‌های زرین ثبت گشته و هرگز از خاطره‌ها فراموش نخواهد شد و هر آبادی و سرسبزی دیار از آن منشأ گرفته این ما را وادار می‌سازد تا بیشتر بهر رشد کشور تلاش نماییم. سپس در فضای تنتنوی مراسم سوگندیادکنی یک قطار نوسکران که تازه به صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان واقع در شهر پنجکند پیوستند و در قسم نظامی در بالا قید گردیده ادای خدمت می‌نمایند با اشتراک پدر و مادران صورت گرفت. چون این چاره‌بینی با شکوه در قسم نظامی 0203 نیز دایر گردیده نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت سوخت و شهر پنجکند سربازان و افسران قسم حربی را به مناسبت عید غلبه تهنیت گفتند و بهر بالید خاطری ایشان از جانب بخش فرهنگ شهر برنامه کنسرتی پیشکش گردیده و همزمان از جانب مقامات دسترخوان عیدانه آراسته شد. گزارشی مرتبه رحمان و نیک محمد میرجانوف. شهر و دهاتی پنجکند یک از منطقه‌های سیاحی به حساب می‌رود. در دایره همکاری‌های دوستانه تاجیکستان و ازبکستان، راهبران شرکت‌های سیاحی جمهوری ازبکستان به شهر بوستانی پنجکند تشریف آوردند. دفتر مطبوعاتی رئیس شهر پنجکند چنین خبر می‌دهد: با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان و اقدام کمیته رشد سیاحی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در همکاری با مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی ولایت سوخت در شهر خوجند فوروم سیاحتی و تجارتی برگزار گردید. نمایندگان کمیته رشد سیاحی حکومت جمهوری ازبکستان و راهبران شرکت سیاحی سنه‌های پنجم و هفتم می سال جاری در فوروم اشتراک نموده از موضع‌های سیاحی ولایت دیدن کردند. ضمن تشریف مهمانان از اثرخانه جمهوری تاریخی و کشورشناسی به نام استاد ابوعبدالله رودکی شهرهای قدیمی سرست و پنجکند باستانی بازدید نموده آرامگاه پایه‌گذار ادبیات فارس و تاجیک استاد ابوعبدالله رودکی را زیارت کردند. مهمانان را در شهر پنجکند معاون رئیسی کمیته رشد سیاحی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان امیر بگزاده حبیب الله و معاون یکم رئیس شهر پنجکند محمد صادق سفرزاده همراهی کردند. تاکید گردید که اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به رشد سمت سیاحی توجه خاص دارند. در زمینه در شهر پنجکند 23 شرکت سیاحی و 10 مهمانخانه فعالیت می‌کند که آن بازگوی سیاست فرهنگ پرورانه جناب عالی است. مهمانان ضمن بازدید از شهر پنجکند به موضع‌های سیاحی بهای بلند داده از مهمان‌نوازی تاجیکانه اظهار قناعتمندی کردند. برنامه را ادامه می‌دهیم. جوانان منطقه‌های گوناگون جمهوری تحت عنوان دوست آید گرم در آغوش گیر به شهر بوستانی پنجکند تشریف آوردند. ادامه این موضوع در گزارش دیگری برنامه متوجه باشید. در درآمدگاه شهر پنجکند جوانان منطقه‌های گوناگون جمهوری تحت عنوان دوست آید گرم در آغوش گیر که در آن معاون یکم رئیس کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان شبنم رحیم‌زاده و دیگر مسئولین کمیته کار با جوانان و ورزش حکومت جمهوری تاجیکستان و ولایت سوخت اشتراک داشتند. معاون رئیس شهر پنجکند نقیبی پروینه راهبریت بخش کار با جوانان و ورزش مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی شهر فعالان و جوانان صمیمانه پیشواز گرفتند. سپس مهمانان آرامگاه ابوعبدالله رودکی را زیارت نموده در برنامه فرهنگی اشتراک نمودند. بعداً جوانان به جماعت دهات لایق شیرعلی به زادگاه استاد لایق دهه مزار شریف آمده آرامگاه خواجه محمد بشار را زیارت کرده از آثارخانه استاد لایق شیرعلی دیدن کردند و در برنامه ادبی فرهنگی شرکت ورزیدند. جوانان منطقه‌های گوناگون جمهوری در شهر پنجکند
از آثارخانه جمهوریوی تاریخی و کشورشناسی به نام استاد ابی عبدالله رودکی دیدن کردند. سپس مهمانان از تالار قصر پهلوانان سعودی که سنه 14 اپریل سال 2022 با اشتراک پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون افتتاح گردیده بود دیدن کرده با جوانان و نورسانی که در این تالار تمرین میکنند صحبتی صمیمی انجام دادند. در برنامه فرهنگی شام جوانی رئیس شهر پنجکند خالقزاده عبدالخالق سخن گفته مهمانان را به شهر باستانی پنجکند خیر مقدم نمود. سپس معاون یکم رئیس کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان شبنم رحیمزاده سخن گفته برای استقبال گرم و صمیمی به رهبریت شهر پنجکند اظهار منتداری بیان نمود. برنامه فرهنگی فراغتی تحت عنوان شام جوانی از جانب مهمانان خوشپذیرفته شد. در جنبست چهاربینی معاون یکم رئیس کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان به رئیس شهر پنجکند خالقزاده عبدالخالق سپاسنامه رئیس کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان را تقدیم نمود. در روز دوم سفر مهمانان از پایگاه باستانشناسی سرعزم دیدن نموده از تاریخ آن از نزدیک شناس گردیدند. همچنین جوانان از جمعیت سهامی گشاده معرفت پرور نیز دیدن کردند. همین طور سفر جوانان منطقه های گوناگون به شهر و دهات پنجکند انجام یافت و آنها را فعالان شهر با تنتنه گسیل نمودند. ادامه برنامه اطلاعاتی پیغام. در مرکز ولایت سوخت شهر خوجند در قصر جوانانی به نام لایق شرالی جلسه شورای کار با جوانان نزد رئیس ولایت سوخت برگزار گردید که در آن رئیسان شهر و ناحیه‌ها، رهبریت و کارمندان ریاست کار با جوانان و ورزش ولایت، بخش‌های کار با جوانان و ورزش شهر و ناحیه‌ها و جوانان فعال ولایت اشتراک نمودند. باید گفت که در این جلسه یکی از کارمندان شرکت صدا و سیما صبرینا اکرمووا نیز اشتراک نمود و از جانب رئیس ولایت سوخت رجب احمدزاده با سپاسنامه و تحفه‌ها قدردانی گردید. من منتداری خود را سراول به مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی شهر پنجکند و بخش کار با جوانان و ورزش مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی شهر پنجکند می‌رسانم که ما جوانان را همه جانبه دستگیری می‌نمایند. ما در آزمون‌ها آزادانه اشتراک می‌کنیم و کار و فعالیتمان را پیش می‌بریم. همین دستگیری‌های حکومت شهر پنجکند بود که در جلسه شورای کار با جوانان نزد رئیس ولایت سوخت اشتراک نموده صاحب سپاسنامه و تحفه رئیس ولایت سوخت گشتم. ما جوانان همیشه پیرو سیاست جوانپرورانه پیشرو معظم ملت هستیم. کوشش میکنیم با باوری پیشرو معظم ملت ارزنده باشیم و سهم خود را در پیشرفت تاجیکستان عزیزمان گذاشته باشیم. رئیس شورای سابقه‌داران جنگ و مهنت شهر پنجکند ابوالقل ریزایف اشتراکچیان عقیبگاه در سالهای جنگ بزرگی وطنی را با روز غلبه شادباش نموده به آنها تحفه‌ها تقدیم نمود. توجه نمایید به گزارش همکاران ما. در ایام همه عید و جشن‌ها رسم است که سابقه‌داران، مریضان و شخصان نیازمند مورد عیادت و غمخوری قرار می‌گیرند. به مناسبت جشن عید غلبه و پاس داشتن خاطر گذشتگان و قدر نمودن زحمت‌های بی‌سابقه آنها از جانب شورای سابقه‌داران جنگ و مهنت مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر پنجکند چند تن اشتراکچیان عقیبگاه جنگ بزرگ وطنی مورد عیادت قرار گرفتند. رئیس شورای سابقه‌داران جنگ و مهنت ابوالقل ریزایف و هیئت همراهانش به خانه مرتضایف میرزاقل استقامت کننده محله شفتالوزار کوچه رودکی 27 اشتراکچی عقیبگاه در جنگ بزرگ وطنی سالهای 1941-1945 رفته و او را به مناسبت جشن این سنه تاریخی شادباش گفتند. ذکر گردید که از شهر و دهات پنجکند همه آن نفرانی که برای حمایت وطن رهسپار شده و جان خویش را دریغ نداشتند یاد ایشان در دل و دیده پیر و برنا خواهد بود و وطن مهنت آنها را همه وقت قدر خواهد کرد. از جانب شورای سابقه‌داران جنگ و مهنت سپاسنامه و مکافات پولی تقدیم گردیده تاکید شد که کارنمایی‌های چنین سرسپردگان وطن را شورای سابقه‌داران همه وقت قدر می‌نماید و آنها را با افتخار یاد خواهند کرد.
با چنین نامه تبریکاتی اشتراکچی دیگر نورماتوف غنی 94 ساله از دهه نوروز تپه جماعت دهوتی خلیفه حسن و بوریف سعیدی 101 ساله از جماعت دهوتی سوجینه دهه سوجینه با روز غلبه شاد باش گفته شده از حال و زندگی ایشان باخبر شدند. ابلاغ رضایف ابراز داشت که آنها همه وقت تحت غمخوری حکومت و دولت قرار داشته از حال ایشان رهبریت همه وقت باخبر خواهند بود. قهرمانان وطن دست به دعا برداشته سپاسگزار از چنین کشور و سروری دولت بودند و سپاسگزاری خود را به اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان و رئیس ولایت سوغد و رئیس شهر پنجکند عبدالخالق خالقزاده رسانیده در دوران پیری هم آماده خدمت به وطن بودن خویش را ابراز داشتند. همزمان خالق خال محمد از جماعت دهوتی رودکی دهه کلالی نیز در این جشن مورد عیادت قرار گرفته و شورای سابقه‌داران جنگ و مهنت نزد مقامات من بعد نیز از حال و زندگی چنین نفران باخبر خواهد بود. گزارش مرتبه رحمان و وش حسین صالحوف. ادامه این موضوع در مؤسسه تحصیلاتی میانه عمومی رقم 1 شهر پنجکند بخشیده به روز ظفر چاره‌بینی ادانه برگزار کردید. سلام از جانب ما جمله یاران را سلام. هر کی ما را دوست دارد دوستداران را سلام. هر کدام پیش گوید ای مهمانان مرحبا، بر کلانان بنده ایمو جمله یاران را سلام. با چنین سلامنامه خوانندگان مؤسسه تحصیلاتی میانه عمومی رقم 1 شهر پنجکند به نام قهرمان اتفاق شوروی ایوان پتروویچ رازین مهمانان را در درآمدگاه دبستان با گلدسته‌های تر و تازه و سرالباس ادانه پیشواز گرفتند. بعداً از جانب مهمانان و آموزگاران و طلبگان به مناسبت 77مین سالگرد غلبه بر فاشیسم با گذاشتن گلچند بر خاطره قهرمانان و اشتراکداران راه غلبه را پاس داشتند. با صدا دادن سرود ملی جمع ادانه به مناسبت روز ظفر تحت عنوان هیچ کس و هیچ چیز فراموش نمی شود آغاز یافت. آموزگاران نخست مهمانان را به این بارگاه علم و معرفت خیر مقدم گفته در سیمای آنها تمام مردم کشور را با سالگرد نوبتی روز غلبه مبارکباد گفته از قهرمانی و دلیری رودمردان سخن گفتند. 77 лет прошло со дня победы. Земля залечила свои раны. Люди живут спокойно. Но боль этой войны до сих пор не утихает в сердцах людей. И мы, нынешнее поколение, обязаны помнить эту войну, чтобы она больше не повторилась. Давайте сегодня перелистаем еще раз страницы этой войны, чтобы люди помнили, чтобы люди не забывали. سپس محصلین این مکتب بهره بریده خاطره مهمانان برنامه ادبی و فراغتی را پیشکش نمودند. آنها طریق نمایش صحنه‌چه و قرائتی گفتارها و شعرها از روزهای نخستین جنگ خانمانسوز
то рӯзи ғалаба бар фашизм он рӯзҳои мутишро бори дигар ёдовар шуданд ва ин беҳуда набуд, зеро онҳо хостанд як бори дигар ба насли ҷавон ёдовар кунанд ки гузаштагонамон барои имрӯзи осоиштаи мо чӣ қадар ҷоннисориҳо карданд ва ин бояд ба ҳамагон дарси ибрат бошад. 77 лет легли между нами, ушла в историю война. Мы в сердце вечными словами погибших пишем имена. Неугасима память поколений и память тех, кого так свято чтим. Давайте, люди, встанем на мгновение и в скорби постоим и помолчим. маврид ба зикр аст ки шуҷоату диловарии мардуми ба ору номузи тоҷикистон барои ба даст овардани ғалабаи бузург намунаи олии ватандӯстӣ ва дарси ибрати беҳтарини мардонагиву ватандорӣ барои наслҳои имрӯзу оянда мебошад. Зеро дар набардҳои шадиди ин ҷанг зиёда аз 300 000 нафари фиристодаи тоҷикистон шуҷоату ҷавонмардӣ нишон дода, 92 000 нафари онҳо дар майдонҳои ҷанг қаҳрамонона ҳалок шуданд. халқи тоҷик номи нек ва корномаи бузурги фарзандони диловари хешро ҳеҷ вақт фаромӯш нахоҳад кард, зеро он дар саҳифаҳои таърих сабт гардиданд. дар интиҳо директори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 Фарзона Ҷумъаева ва як қатор меҳмонон бори дигар ҳамаи иштирокчиёни ҷамъомад, собиқадарони ҷангу меҳнат ва тамоми халқи азизи Тоҷикистонро ба ифтихори Иди ғалаба самимона табрик гуфта, ба ҳар як сокини кишвар саломатӣ, хонаи обод ва ба ватани маҳбубамон сулҳу осоиш ва ваҳдату амнияти пойдорро орзу карданд. гузориши Муниса Атамулоева ва Исмоилҷон Холов. дар китобхонаи марказии шаҳри Панҷакент ба номи Убайд Раҷаб маҳфили адабӣ бахшида ба рӯзи ғалаба доир кардем. фурсати хонда набуд дар вақти ҷанг, мисли имрӯза ба ҳамсолони ман. синфхона буд ба онҳо машқгоҳ, дарсашон буд санъати душман задан. бо мақсади эҳтиром гузоштан ба корнамоиҳои қаҳрамонони ҷанг ва нафароне ки дар солҳои ҷанги мутиши 1941-1945 баҳри ҳимояи ватан ҷонфидоиҳо карданду дар ақибгоҳ ба сардиву гармӣ нигоҳ накарда мубориза бурданд, кормандон ва мутолиачиёни фаъоли китобхонаи марказонидашудаи шаҳри Панҷакент маҳфили адабиро бо номи ҷонисорони ватан ташкил ва баргузор намуданд. дар оғоз хонандагони фаъоли китобхона дар васфи ватан, Тоҷикистон, сулҳу ваҳдат, истиқлолият, ободии диёр бо забонҳои русиву тоҷикӣ ва англисӣ шеъру гуфторҳо қироат карданд. Самая красивая родина моя, самая любимая родина моя, и зимой снегу, и весной цвету, на тебя налюбоваться не могу. кормандони китобхона ба меҳмонон аз меҳнатҳои шоёну хизматҳои бемисли гузаштагон ҳарф заданд. ҳамзамон директори китобхона Зарина Бобомулоева ва меҳмонон зимни суханрониҳои хеш изҳор доштанд ки Иди Зафар як саҳифаи пурифтихори таърихи миллати мост ки дар он корнамоиҳои ибратомӯз ва қаҳрамонию мардонагии падарону бобоёни мо дар майдони ҷанг бо хатти зарин сабт шудааст. бо боварии комил гуфта метавон ки корномаи қаҳрамонону фидоиёни ватан то абад поянда ва абадӣ хоҳад монд ва ин барои насли имрӯз як дарси ибрат будаву ҷавонон бо ҳисси баланди ватандӯстиву меҳанпарастӣ баҳри ободиву сарсабзии диёр саҳми босазо хоҳанд гузошт ва дар Тоҷикистон сулҳу ваҳдат ва ягонагӣ ҳамеша ҳукмфармо хоҳад монд. гузориши Муниса Атамулоева ва Шоҳусайн Солиҳов. خوش بیرم فرزندی جانم، باز با شادی بیا، میکنم با تو ودا و از تو من هستم ریزا. بهر حفظ این وطن بر ضد دشمن میروی، غیرت و همت بکن، بر خلق خود شو با وفا. барномаро идома медиҳем. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 39 ба муносибати 77-умин солгарди рӯзи ғалаба дарси кушода берун аз синфӣ гузаронида шуд.
در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقمی 39 دهه شرشره جماعت دهاتی چینار تحت راهبری آموزگار گلرخسار حسن و با خوانندگان صنف 4A درس کشادی بیرون از صنفی برگزار گردید. خوانندگان بخشیده به جشن غلبه شعرها قرائت کردند. ای وطن اینقدر نغز جون پرورم، من کلام میشورم میروم عسکری بر سرم خود درباره جاشم بر سر دشمنم تیرباران شم. وطن سر می شود زاین استانم کی بر دنیا روشنی پان خادم. وطن سر می شود زاین استانم کردبایم کی پرواز شودم و ترک شدم. وطن امروز ما آینده ماست، پناه مرده ما زنده ماست. درس خیلی جالب و شوق‌آور بود. خوانندگان فعالانه اشتراک نمودند. در تاجیکستان ما با نیروی ما ایده غلبه است. در این روز بابا کلان ما در جنگ بزرگ وطنی خدمت کرده، اینها بسیار قهرمانی کردند. ما را از جنگ رها نمودند اینها. بعد ابوالقاسم لاهوتی گفته است آن جنگ را در تاریخ همتا نبود، جنگ خونین و بیرحمانه بود. فرمانده فاشیست آزاد نشسته، حریفش بر پا با دستی بسته، فاشیست خورده خوابیده نوشیده، حریف گرسنه عذاب کشیده. در فرجام چهاربینی رهبری شرکت رخش تاکسی مفتون جوریف سخن گفته با آموزگار و خوانندگان برای برگزاری چنین درس نمونه‌ای اظهار سپاس نمود. شما عزیزانم که امروز در همین جا جمع آمدید که بعد علمی خواندن هر روزی که پدر مادر شما از خانه شما لباسیاتون رو پوشانده گستر میکنن، میگن که فرزند من خانه. از جانب شرکت رخش تاکسی خوانندگان با تحفه‌های درسی قدردانی کرده شدند. گزارش صبرین اکرم و ویس مرجان خلف. بینندگان گرامی، این بود برنامه اطلاعاتی پیغام. تا برنامه نوبتی تنسیت و خوناباد باشید. خیر.